چنگی به موهام زد و دسته از موهای بلندم رو گرفت و بی توجه به گریه و تقلا و التماسام با چاقو افتاد به جونشون. سرم داشت از درد منفجر می شد. زور چاقو به موهای بلند و پرپشتم نمی رسید. اما عماد با تمام قدرت داشت موهامو می کشید. چند باری لگد زدم بهش تا ازم فاصله بگیره، اما حریفش نمی شدم. بعد شروع کردم به التماس کردن، اما انگار سنگ شده بود و هیچی نمیشنید. و در نهایت دست موهای لخت و بلندم رو برید و جلوم ریخت. گریه می کردم و تو دلم نفرینش می کردم. نزدیک به 8 سال بود که موهامو کوتاه نکرده بودم. عاشق موهای بلندم بودم که قدشون تا زیر باستنم می رسید. عماد کارش که تموم شد لگد محکمی به زانوم زد. حالا برو به آقا جونت بگو. برو بگو تا باز بیاد کتککاری. اون وقت من میدونم و تو. سری بعدی دونه دونه ناخناتو میکشم. دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی داستانهای جذاب عاشقانه. ممنون میشم با لایک کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. فهمیدی فریما؟ با ترس و بغض سری به نشونه مثبت تکون دادم. میدونستم این کارو میکنه. یعنی هر کاری از دستش برمی اومد. اصلا انگار این آدم تعادل روانی نداشت. لحظه‌ای با هم خوب بود و لحظه‌ای لبریز میشد از خشم و نفرت و کینه. عماد به سمت در اتاق رفت، اما قبل از بیرون رفتنش برگشت و با خشم نگام کرد. از این به بعدم حق نداری بری مدرسه. حق نداری پاتو بذاری بیرون از خونه. بدون اجازه من حتی حق نداری نفس بکشی. فهمیدی؟ با گریه نگاش کردم. سرم از درداش منفجر میشد و چشمام سیاهی میرفت و اونقدر تقلا کرده بودم که بدنم ضعیف شده بود. اما بدتر از همه اینا حس حقارتی بود که بهم تحمیل شده بود. عماد که بیرون رفت گریه‌ام شدت گرفت. توی تاریک و روشن اتاق دست کشیدم روی زمین و موهای نازنینم رو جمع کردم و گوشه‌ای گذاشتم. موهام به شکل نامرتبی کوتاه شده بود و با هر بار دست زدن بهش دست موهای سرم می اومد تو دستم و گریه‌ام بیشتر میشد. تا خود صبح چش رو هم نذاشتم. نمیدونستم آخر عاقبت این زندگی به کجا کشیده میشه. لحظه‌ای با خودم فکر میکردم برم و با آقا جون همه چیزو بگم و ازش بخوام منو نجات بده از دست این مادر و پسر و لحظه‌ای دیگه پشیمون میشدم و با خودم فکر میکردم که بهتره فرار کنم و از اونجا برم تا دیگه دست هیچ کدومشون به هم نرسه. حتی به این فکر میکردم که خودمو بکشم و از این زندگی جهنمی راحت کنم. آفتاب که زد از جا بلند شدم و تو آینه کوچیک اتاق نگاهی به موهام انداختم و دوباره زدم زیر گریه. آخه اون زمان رسم نبود که زنی موهاشو اینقدر کوتاه کنه. موهام تا زیر گوشم به شکل نامرتبی کوتاه شده بود. از تو صندوق قیچی رو برداشتم و با گریه نشستم جلوی آینه و تا جایی که میتونستم موهامو مرتب کردم. با کوتاه کردن موهام انگار صورتم کوچیک‌تر شده بود و حتی سنم هم کمتر نشون داده میشد. با بغض به صورتم توی آینه خیره شدم. گاهی وقتا که زیاد به خودم تو آینه نگاه میکردم بیبی جون دوام میکرد و میگفت دخترم خدا عاقبت تو بخیر کنه. صورت خوشگل واسه کی موندگار بوده که تو دومیش باشی. دلم میخواست برم بغلش کنم و بهش بگم عاقبت بخیر نشدم بیبی جون. هیچ کدوم از دعاهات مستجاب نشد. فریماهی که میگفتی لای پرقو بزرگش کردن از زندگی و آدماش بیزار شده و دلش مرگ میخواد. نمیدونم. شایدم من خیلی حساس بودم. بارها و بارها توی کوچه و محل روستا زنایی رو دیده بودم با صورتهای کبود و کتک خورده. بارها شنیده بودم صدای فریاد مردا رو که از چهاردیواری خونه‌شون بیرون میزد. اما تو خونه ما هیچ وقت از این خبرها نبود. آقا جون صداش هیچ وقت بالا نمیرفت و از گل نازکتر به ننه نمیگفت. واسه همینم حالا من انتظار داشتم شوهرم هم مثل آقا جونم باشه. با همون حال خرابم رفتم تو مطبخ تا نهار درست کنم. روز جمعه بود و مدرسه ها تعطیل و من امید داشتم تا اول هفته اما سر عقل بیاد و بذاره برم. ننه خبر فرستاده بود که شب بریم خونه‌شون. نمیدونستم اصلا اماد راضی به رفتن میشه یا نه. از صبح که صدای در رو شنیدم و رفت سر کار بالای 100 بار رفته بودم و با غصه تو آینه به خودم نگاه کرده بودم. دلم خون بود و مجبور بودم همه غصه هامو تو خودم بریزم. طرفای ظهر بود که سر و کله عمه پیدا شد. انگار خبر داشت از کتک خوردنای عماد و بریده شدن موهای من. کپکش حسابی خروس میخوند. در رو که براش باز کردم نیشخندی زد. ببینم موهاتو برپریده. انگار افتخار میکرد به کار پسر دیوونش. با غم عمیقی روسری رو از سرم برداشتم. عمه نگاهی به موهام انداخت. خوبه. این شد یه چیزی. عماد کو؟
بی حرف سمت مطبخ رفتم و سرمو با مرتب کردن ظرفایی که از قبل شسته بودم گم کردم. اونقدر این مدت تأخیر شده بودم و اذیت شده بودم که انگار دیگه نسبت به همه چیز بی تفاوت بودم. حتی نسبت به طعنه زدنای عمه جلوی در دست به سینه ایستاد. زبون تو موش خورده؟ میگم پسرم کجاست؟ لب زدم. نمیدونم. عمه قدمی به سمتم برداشت. چیه؟ خانم قهر کردن؟ خوبه پسرم، بلای آنچنانی سرت نیورده. وگرنه چی کار میکردی؟ باز هم آهی کشیدم و سکوت کردم و ناخنامو کف دستم فرو بردم تا بتونم به این سکوت ادامه بدم و در برابر عمه کم نیارم. دقیقاً همون کاری که ننه همیشه در برابر قوم شوهرش میکرد. سکوت کردن. عمه خندید. فکر کنم این بار عماد زبون تو هم کوتاه کرده. بعدم سرخوش راهی نشیمن شد و تا موقع نهار و اومدن عماد همونجا نشست. اونقدر از موهای کوتاه هم بدم میومد که حاضر نبودم روسریمو از سرم بردارم. سر نهارم که عماد اومد با روسری نشستم سر سفره و غذا رو گذاشتم جلوی عمه تا بکشه. عماد زیر چشمی نگام کرد. نامحرم داریم مگه؟ با بغض نگاش کردم. انگار رفتار وحشیانش رو فراموش کرده بود. لب گزیدم و بی حرف کاسه ترشی رو جلوی عماد گذاشتم. اما تا خم شدم کاسه رو بذارم عماد دست انداخت و روسریمو از سرم کشید. انگار با دیدن موهام شوکه شده بود. شایدم شب گذشته اونقدر مست بود که فراموش کرده بود چه بلایی به سرم آورده. قطره اشکی روی گونم نشست. عماد با بهت گفت این با صورتی خیس ازش نگاش کردم. بی توجه به حضور عمه کمی به هم نزدیک شد. ولی خودمونی ما. چقدر با نمک شدی؟ با حرص نگاش کردم. عمه تک سرفه‌ای کرد. خوبه والا. کم مونده جلوی من هر کاری دلتون خواست انجام بدید. تو حیا نداری فریما؟ لب گزیدم و خودم رو عقب کشیدم. نه که خیلی از پسرش خوشم میومد. بعد دست گلی که به آب داده بود بایدم بهش میچسبیدم. اما من اون روزه سکوت گرفته بودم و اصلا دلم نمیخواست حرف بزنم. عماد نگاه چپ چپی به عمه انداخت. میخواستی نیای اینجا ننه. حالا هم که اومدی خونه زن و شوهر جوون مجبور اینجور چیزا رو هم ببینی. بعدم بلند شد و نشست کنارم. حالم ازش به هم میخورد. از خودش، از بوی تنش، از نگاه‌های زیرزیرکیش. خواستم رو سریمو بندازم سرم که مانعم شد. نکن فریما. موی کوتاه خیلی بهت میاد. خوشگل‌ترت کرده. عین این هنرپیشه خارجی‌ها شدی که عکسشون روی مجله است. عمه رو ترش کرد و من با غصه سرمو با خوردن غذا گرم کردم. بعد از نهار وقتی داشتم ظرفا رو تو حیاط می‌شستم با حس دستی که به کمرم کشیده شد هینی کشیدم و از جا پریدم. عماد اخم می‌کرد. چته؟ چه خبرته؟ جن دیدی مگه؟ دستم رو روی قلبم گذاشتم و چند تا نفس عمیق کشیدم تا ضربان قلبم آروم بشه. بعدم بدون اینکه بهش اهمیتی بدم مشغول انجام کارام شدم. کنارم نشست و دستی به موهام کشید. ازم دلخوری فریما؟ واقعا رفتارش برام عجیب بود. هر لحظه یه جور بود. لحظه ای جوری رفتار میکرد که انگار میخواست سر به تنم نباشه و لحظه ای این آدمای عاشق پیشه رفتار میکرد. دیگه خسته شده بودم از این همه دوگانگی. وقتی سکوتم رو دید ظرفی که تو دستم بود و ازم گرفت. ببخشید فریما، غلط کردم. اصلا گوه اضافه خوردم دست رود بلند کردم. به خدا دست خودم نبود. زهرماری خورده بودم. عقلم زائل شده بود. نگاهمو ازش گرفتم. حالا علاوه بر نفرتی که ازش داشتم ترس عجیبی هم به جونم افتاده بود. رفتارای عماد اصلا نرمال نبود. هیچ آدم سالمی اینقدر زود نظرش رو عوض نمی‌کرد. مچ دستمو گرفت و مجبورم کرد بلند شم. با اکراه بلند شدم اما نگاش نکردم. فریما، تو رو خدا نگام کن. من که گفتم غلط کردم. اصلا هر چی تو بگی. اصلا میذارم بری مدرسه. فقط ازم رو نگیر. دست گذاشته بود رو نقطه ضعفم. برای رفتن به مدرسه و گرفتن این اجازه هر کاری حاضر بودم بکنم. که ای کاش اینجور نبود. کاش منم مثل بقیه دخترای ده، مثل خواهرام هیچ علاقه‌ای به درس نداشتم. لب ورچیدم. امروز میگی برو، فردا باز یه چیزی میشه میگی نرو. به هم نزدیکتر شد. نه به خدا، دیگه نمیگم نرو. حالا نگام کن. جون عماد. فقط یه نیم نگاه. کاش میتونستم بهش بگم جونت هیچ ارزشی برام نداره. اونقدر ازت بیزارم که اگه جلوم جون بدیم عین خیالم نیست. اما واسه خاطر رسیدن به درس و مدرسه مجبور بودم سرمو بالا بگیرم و تظاهر کنم. همین که سرمو بالا گرفتم و بهش نگاه کردم دستاشو قاب کرد دور صورتم. چقدر موی کوتاه خوشگل‌ترت کرده. شبیه بچه‌ها شدی. دیگه حق نداری موهاتو بلند کنی. فهمیدی؟ چشمامو رو هم فشار دادم تا رهام کنه. اصلا انگار خیالات دیگه‌ای به سر داشت.
دستمو گرفت و بدون توجه به اعتراضم منو کشون تو خونه. عمه دراز کشیده بود و صدای خروپافش کل نشیمنو گرفته بود. وارد اتاق که شدیم درو بست و تو کسری از ثانیه اومد سراغم و فرصت نداد که حتی بفهمم میخواد چی کار کنه. اما طبق معمول بعد از تموم شدن کارش عصبانی شد و به هم توپید. از بس حین مجسمه منو نگاه میکنی اینجوری میشم. بخوای اینجوری باشی دیگه نمیتونم بهت دست بزنم. خبر نداشت که من از خودم بود که بهم دست نزنه. زیر لب ازش معذرت خواهی کردم و برای اینکه دلشو به دست بیارم کمی بهش نزدیک شدم. میگم عماد، شام خونه آقا جونم دعوتیم. میای بریم؟ کمی فکر کرد و لبخند معناداری روی صورتش نشست. آره، خونه داییمه. چرا نیام؟ برق چشماش ترس به جونم انداخت. میترسیدم باز بریم و شری دامنمو بگیره. از طرفی نرفتنمونم بدتر بود. آقا جون اگه میفهمید عماد باز بلای سر من آورده دوباره کتککاری را مینداخت و به قول بیبی جون دودش اول از همه تو چشم من بدبخت میرفت. شب که شد حاضر شدم و موهای کوتاهمو به هر سختی بود با یک کش کوچیک پشت سرم بستم تا کسی متوجه کوتاه شدن موهام نشه. داشتم رو سریمو سر میکردم که عماد وارد اتاق شد. با دیدنم اخ میکرد. موهاتو باز کن. با تعجب نگاش کردم. بعد جنس خندید و گفت میخوام آقا جونت موهای کوتاه تو ببینه. سربان قلبم بالا رفت و با ترس نگاش کردم. معلوم نبود باز میخواست چه شری بپا کنه. آهسته نالیدم. عماد جان. صداشو بالا برد. حرفی نشنوم. باز کن موهاتو. بعدم به هم نزدیک شد و با بدجنسی تموم زیر گوشم پش زد. موی کوتاه تو دوست دارم. البته شنیدم آقا جونت موهای بلند تو خیلی دوست داشته. راست میگفت. آقا جون هیچ وقت مستقیم حرفی نمیزد. اما گاهی که توی حیاط موهامو شونه میکردم با لذت نگاه میکرد. گاهی هم که حالش خوب بود صدا میکرد تا برم و برام موهام رو خودش ببافه. و حین بافتن میگفت حواست باشه قیچی برمیداری نوک موهاتو کوتاه کنی یهو دستت نره کل موهاتو کوتاه کنی. دختره و موهای بلندش. بغض کردم و بی حرف موهامو باز کردم. هرچند باز و بسته بودنش هیچ فرقی به حالم نمی آورد. چادرمو سرم انداختم و عمه هم قرار بود بیاد و من دعا میکردم دوباره مشکلی پیش نیاد. اما به خونه آقا جونم که رسیدیم با استقبال گرم ننه و ماهبانو مواجه شدیم. خونه شلوغ بود. دخترها با شوهرها و بچه‌هاشون اومده بودن و بچه‌های ماهبانو و ترنج حیاطو گذاشته بودن رو سرشون. بیبی جونم گوشه ی حیاط نشسته بود و داشت به بچه‌ها تشر میزد. منو که دید از جا بلند شد و لنگون لنگون به سمتمون اومد. با دیدنش انگار دنیا رو بهم دادن. میدونستم در حضور اون آقا جون مراعات میکنه و چیزی به عماد نمیگه. دور از چشم بقیه نزدیک بیبی جون نشستم و آهسته ماجرا رو براش تعریف کردم. بیبی جون با چشمای گل شده از تعجب گفت خدا مرگم بده. این پسر واقعا دیوونه است. با غصه نالیدم. شما میگی سازش کن بیبی جون. به خدا هر کاری میتونستم کردم. یه لحظه خوبه اما یه لحظه هم انگار به خونم تشنه است. اصلا رفتارش عجیب غریبه. بیبی مکسی کرد و با تردید گفت حالا غم به دلت راه نده دخترم. مردا همشون 40 سال اول زندگیشون یاغی و سرکشن. 40 رو رد کنن رام میشن. تو هم اگه آقا جونت حرفی بهت زد بگو خودم خواستم موهامو کوتاه کنم. اصلا بگو از بلندی موهام خسته شده بودم گفتم کوتاه کنم جون بگیرن. قلبم از شدت غم و غصه تیر میکشید. زیر چشمی نگاهی به عماد انداختم که داشت با شوهر ماهبانو حرف میزد. آخه از بین دامادا فقط شوهر ماهبانو بود که برای کتک زدن عماد نرفته بود و گفته بود من تو این موضوع دخالت نمی‌کنم. عمه هم داشت با ننه حرف میزد. حسابی اخماش در هم بود و در جواب حرفای ننه فقط سر تکون میداد و حسابی خودشو گرفته بود. یاد رفتارهای قبل عقدمون افتادم که چقدر به ننه احترام میذاشت. اون وقت حالا حتی جواب ننه رو هم درست نمیداد. بعد از خوردن شام و جمع شدن سفره دامادا رفتن تو حیاط. ماهبانو هم رفت تا قلیون چاق کنه. آقا جون اهل دود و دم نبود. نشسته بود تو نشیمن و داشت با خواهرش حرف میزد. عمادم هنوز همونجا نشسته بود. نشیمن که خلوت شد با بدجنسی نگاهی بهم انداخت. فریما نمیخوای نشونن آقات بدی؟ نیم نگاهی به بیبی جون انداختم. بیبی جون چشماشو با آرامش باز و بسته کرد. آقا جون با تعجب گفت چی رو نشونه ما بده عماد؟ لب گزیدم و آهسته گفتم چیزی نیست آقا جون. موهامو کوتاه کردم. عماد نیشخندی زد. غریبه که اینجا نیست. در بیا رو سری تو تا آقا جونت هم ببینه. آقا جون که دهنش از تعجب باز مونده بود لب زد. موهاتو کوتاه کردی فریما؟ چرا؟ اشکم داشت در می اومد.
عماد که دید روسری رو بر نمیدارم اومد سمتم. بالای سرم ایستاد و عین سرداری که پیروز میدون جنگ شده باشه با بدجنسی نگاهی به من انداخت و خم شد و روسریمو از سرم کشید. موهام تا زیر گوشم بود. هرچند به خاطر لخت بودنش این مدل چهرهمو خیلی تغییر داده بود و حتی از نظر خودم چهرم بهترم شده بود. اما سابقه نداشت دختری اینقدر موهاشو کوتاه کنه. ننه لب یزیده بود و با بهت نگاه میکرد و آقا جون با غصه گفت چرا این کارو کردی دخترم؟ به سختی آب دهنمو قورت دادم. خسته شده بودم آقا جون. یعنی مراقبت ازش کار سختی. اما عماد حرفمو قطع کرد و به سمت آقا جون برگشت و دست به کمر با خوشحالی گفت من واسش کوتاه کردم دایی، با چاقو. اشکم در اومد. نمیفهمیدم قصد این مرد از این کارا چیه. حتی عمه هم از صراحت عماد تعجب کرده بود. آقا جون به سختی ایستاد و با صدای گرفته‌ای گفت چه گوهی خوردی تو؟ عماد پوزخندی زد. زنم خاندایی، اختیارشو دارم. اصلا دلم میخواد کچلش کنم. آقا جون که خواست به سمت عماد حمله بر بشه، بیبی جون از جا پرید و گفت جعفر آقا، میخوای دست رو مهمونت بلند کنی؟ عماد اما همونطور که خون سرد ایستاده بود گفت عیب نداره بیبی، بذارید راحت باشن. تهش که من تاوان این کتکا رو از عزیز کردشون میگیرم. اینو که گفت آقا جون چشماش گرد شد. چی گفتی عماد؟ ننه و بیبی جون به سختی آقا جون عقب کشیدن. عمه هم آتیش بیاره معرکه شده بود. بچه منو بی کس و کارگیر آوردی داداش. بعد این همه رسوایی که دخترت بار آورده دستشو گرفتیم و با عزت و احترام برش گردوندیم به سر زندگیش. بعد تو به جای این که از پسر من ممنون باشی هی راه و بیراه بچه منو میزنی. آقا جون هرسی نگاهشو بین عمه و عماد چرخون. گم شید از خونه من بیرون. دختر منو عذاب میدی، انتظار داری دستبوس پسر بیغیرتتم باشم؟ یالا گم شید بیرون. ننه با حالی خراب خودشو انداخت جلوی آقا جون. جعفر آقا، تو رو خدا نکن. زندگی این بچه رو خراب نکن. ببین دختر بیچاره عین بید داره میلرزه. نکن آقا جعفر. آقا جون اما انگار خون جلوی چشمشو گرفته بود. محکم ضربه‌ای به تخت سینه عماد زد و گفت گم شو برو، نمیخوام ریخته نفس تو ببینم مردک بیغیرت. عماد پوزخندی زد. خم شد و کتشو از روی زمین برداشت و رو به من گفت یالا چادرتو بردار بریم. با گریه خم شدم تا چادرمو بردارم. اما صدای آقا جون نور و امیدی شد تو قلبم. تو بمون فریما. با شوق به سمت آقا جون برگشتم. از خودم بود حمایتم کنه و پشتم باشه. آقا جون اخمی کرد و ادامه داد فریما پاشو از این خونه بیرون نمیذاره. از شدت ذوق ناخواسته لبخندی زدم. عماد با خش رو کرد بدایی. فریما زن منه. هر جایی که من باشم اونم هست. با شوق پشت آقا جون پناه گرفتم و گفتم نمیام. عماد چشماشو ریز کرد. چی گفتی؟ بازوی آقا جون رو گرفتم و ادامه دادم نمیام. بر نمیگردم تو اون جهنم. عماد با خش خواست جلو بیاد که آقا جون سینه سپر کرد جلوش. مگه نشنیدی؟ باهات نمیاد. عماد با حالت تهدید رو کرد به من. فریما، میدونی تهش چی میشه دیگه؟ مگه نه؟ میدونی عاقبت نیومدن چیه؟ از حمایت آقا جون دلم گرم شده بود و دل و جرأت پیدا کرده بودم. برای همینم گفتم تهش هرچی باشه من بر نمیگردم تو اون جهنمی که برام ساختی. آقا جون، من یه روز خوش نداشتم از دستش. این مرد دیوونه است. تو رو خدا نذارید منو ببره. آقا جون به صدای بلندی محمد و شوهر رنا که سرش درد میکرد واسه دعوا رو صدا زد و ازشون کمک خواست تا عماد از خونه بیرون بندازن. قند تو دلم باب میشد. از دیدن دست و پا زدن عماد و هرس خوردنای عمه دلم خنک شده بود و دلم میخواست با صدای بلند بزنم زیر خنده. آخ که چه لذتی داشت دیدن حال و روزشون توی اون شرایط. عماد کمی مقاومت کرد و در نهایت در حالی که داشت منو تهدید میکرد که بدبختت میکنم و کاری میکنم به خاک سیاه بشینی، به کمک محمد و شوهر رنا از خونه پرت شد بیرون. با رفتنش ننه با دلخوری گفت کار درستی نکردی آقا. اینا دیگه زن و شوهرن. پاره تن هم دیگن. نباید اینجوری بینشون جدایی مینداختی. آقا جون نفس عمیقی کشید و حرف آخر رو زد. دیگه زن و شوهر نیستن. گور پدر حرف مردم. دیگه نمیذارم فریما پاشو تو اون خونه بذاره. ننه سیلی محکمی به صورتش زد. یعنی چی آقا جعفر؟ میفهمی چی میگی؟ فریما زن عماده. آقا جون صداشو بالا برد. ساکت شو عفت. دیگه هم اسم این دو نفر رو کنار هم نبر. من باید مرده باشم که دخترم زیر دست این بی غیرت کتک بخوره. عفت، تو چطور میتونی اینو قبول کنی؟ من تو این چند سال از گل نازکتر به تو نگفتم. چطور میتونی قبول کنی دخترت کتک خور اون بی‌ناموس بشه؟
خواهرها و دامادا هم وارد نشیمن شده بودن. رعنا با نگرانی به سمتم اومد و زیر گوشم گفت: چی شد آبجی؟ چرا همراه شوهرت نرفتی؟ سمسمه کردم. میگم برات. بعدم خیره شدم به آقا جون که با اخمای در هم تسبیحش رو تو دستش گرفته بود و داشت ذکر میگفت. کمی که گذشت بیبی جون با احتیاط گفت: آقا جعفر، مطمئنی کاری که کردی درست بود؟ یعنی میگم یه وقت اگه نظرت برگرده، میدونی تکلیف این دختر چی میشه؟ آقا جون با صدایی که سعی میکرد بالا نره و احترامی که تلاش میکرد دست بین نره گفت: شما بگی چی کار باید میکردم بیبی زینب؟ دخترمو عین گوشت قربونی میدادم دست این بی‌صفتا. یعنی شما منو اینجوری شناختید که فکر میکنید رو باد هوا حرف میزنم، که الان یه حرفی بزنم و نسنجیده کاری کنم که بعدن دخترم تو هچل بیفته؟ اونم منی که از گل نازکتر به زن و بچه هام نگفتم. پس الان باید خیلی بی غیرت باشم که بشینم و کتک خوردن پاره تنم رو ببینم. تا الانشم هرچی صبر کردم بسه. آقا جان، مگه من این دخترا رو از سر راه آوردم؟ دفعه اولم نباید میذاشتم فریما برگرده. منتها همش زیر سر عفته. اونقدر تو گوشم خوند که شوهرش جوونی کرده و خام حرفای ننه نامرده شده که سوس شدم و عقلمو دادم دستش. بعدم همتون هی نشستید گفتید زشته. مردم چی میگن؟ دختر شوهردار یه روز طلاق بگیره تا آخر عمر باید خونه نشین بشه. منم گفتم بذار یه فرصت دیگه به این نامرد از خدا بی خبر بدم، بلکه سر عقل بیاد که اونم خطا کردم. بار بعدم بازخریت کردم و پیرو حرفای عفت و چشم و ابرویی که اون شب برام میومد گذاشتم باهاش بره تو اون خونه. من ذات خانواده خودم رو خوب میشناسم بیبی زینب. واسه همینم هست که سالها با غریبه برام فرقی ندارن. قوم من کینه‌این. ماده تا انتقام تک تک سختیاشو از بچه من نگیره دست بر نمیداره از زندگی این دو نفر. امادم که بی اراده و گوش به حرف ننه کم عقلشه. ننش بگه بزن میزنه، بگه نزن نمیزنه. اگه شبی نصف شبی بلایی سر این دختر آوردن، کی میخواد جواب بده؟ بیبی جون اخ میکرد و گفت: از روز اول کارت خطا بود آقا جعفر. از روز اولی که دست این دختر رو گذاشتی تو دست این پسر. من همون موقعم به عفت گفتم این وسط سرانجامی نداره. اما خب حالا اون روزا گذشته و این حرفا دیگه بیفایده است. ولی همون روز اول عروسی که گفتی میرم پسر رو لتو پار میکنم، من چی بهت گفتم؟ گفتم پاره تنت زیر دست این پسره، به جای اینکه بری لتو پارش کنی که اونم بخواد تابانش رو از دخترت بگیره، بشین باهاش دو کلم حرف مردونه بزن. ببین دردش چیه؟ شاید تونستی سر راه خیر بیاریش. اما شما چی گفتی به من؟ گفتی اینجوری دخترم بی حرمت میشه. فکر میکنن ما بی ارزه ایم که هیچ عکس العملی نشون ندادیم. گفتی باید مشت و لگد بخوره تا سر عقل بیاد. بهت گفتم این راهش نیست. حرف زندگی دوتا جوونه. نمیشه اون یکی بزنه شما یکی بزنی و این دختر این وسط تباشه. اگه واقعا میخوای زندگی کنه با صلح و سازش و آرامش برو جلو. اگرم نه طلاقشو بگیر و خلاص. اما شما فکر کردی با قلدری و آدم بردن و دعوا زندگی این دختر درست میشه. نه آقا جعفر، خودت هم خوب میدونی نمیشه. قضیه طلاق رو هم اون موقع اونطوری که من متوجه شده بودم موافقش نبودی. حالا به خاطر حرفای عفت بود یا هر چیزی، حس من اینو میگفت. بیبی حرفاشو زد و بعد ساکت شد و حالا نوبت ننه شده بود که تا اون لحظه فقط اشک میریخت و سکوت کرده بود. بین گریه هاش نالید: زندگی این بچه رو خراب کردی آقا. فردا روز بخواد برگرده خونه شوهرش، مگه قبولش میکنن؟ آقا جون با خش لگدی به سینی چای زد، حرکتی که تا اون روز ازش ندیده بودم، و فریادش بالا رفت: بس عفت، تمومش کن. فریما بر نمیگرده، میفهمی؟ دیگه بر نمیگرده. کمی جسارت به خرج دادم و با حمایت رعنا که زیر گوشم میخوند دهن باز کردم: ننه، شما میدونی من تو این مدت چی کشیدم؟ زندگی واسم نذاشته بود. ازش عین مرگ میترسیدم. یه لحظه خوب بود، یه لحظه به خونم تشنه بود. به خدا من این مدت همش عذاب میکشیدم. نمیخوام برگردم ننه. حتی شده میرم پیش بیبی جون یا خواهرام زندگی میکنم، اما بر نمیگردم تو اون جهنم. اینو گفتم و با گریه از جام بلند شدم و به سمت اتاق سابقم دویدم. حس میکردم سربارشونم که ننه اینقدر اصرار به برگشتم داره، وگرنه چطور ممکن بود مادری زجر و عذاب بچه‌ش رو ببینه و بازم اعتراضی نکنه. صدای بحث و جدل تا پاسی از شب می اومد. اونقدر ننه گفت و آقا جون پافشاری کرد روی حرف خودش و خواهرها پشت منو گرفتن که تهش ننه هم کوتاه اومد و با گفتن اینکه زندگی این بچه خراب شد و باعث بانی شما هستید بحث رو تموم کرد.
فردای اون روز وقتی تو اتاق خودم چشم باز کردم، قلبم لبریز از شادی شد. با ذوق از جا پریدم تا برم مدرسه. اما یادم افتاد که همه وسایلم تو خونه عماده. با غصه از اتاق بیرون زدم. آقا جون تو حیاط داشت کفشاشو میپوشید. منو که دید لبخندی زد. خوب خوابیدی دخترم. بهش نزدیک شدم و واسه اولین بار بعد از سالها دست انداختم دور گردنشو. فرو رفتم تو بغل امن و گرمش. بوی بهش میداد اون آغوش. با بغضی که تلاش میکردم نشکنه گفتم تا عمر دارم مدیون شما آقا جون. به خدا دیگه طاقت موندن تو اون خونه رو نداشتم. بعد از مدت‌ها دیشب خواب راحتی به چشمم اومد. آقا جون منو از بغلش بیرون کشید و با چشمای سرخ شده نگام کرد. حلالم کن آقا جون. از روز اول اشتباه کردم که اجازه دادم برگردی. اما بعد این عین کوه پشتتم. گور پدر حرف مردم که از زندگی دختر من مهمتر نیست. بذار هر کی هرچی دلش خواست بگه. خودم تا عمر دارم حمایتت میکنم. نمیذارم کسی از گل نازکتر بهت بگه. آقا جون که این حرفا رو میزد احساس میکردم تو خواب و رویام. اصلا باورم نمیشد. نفس راحتی کشیدم. ازت ممنونم آقا جون. فقط هر کاری میکنید اجازه ندید برگردم تو اون خونه. آقا جون سری تکون داد. بدو برو حاضر شو تا خودم ببرمت مدرسه. میترسم این پسره کله خر مزاحمت بشه. سرمو زیر انداختم. آخه آقا جون وسایلم اونجاست هنوز. چیزی ندارم اینجا که بخوام برم مدرسه. آقا جون مکسی کرد. خیلی خوب. امروز رو بمون خونه استراحت کن. میفرستم محمد با ترنج برن اونجا وسایلتو جمع کنم برات بیارن. دیگه نمیخوام هیچی از وسایل تو اون خونه بمونه. خودمم یه خورده حسابی با این مردک دارم. صافش کردم مجبورش میکنم بیاد واسه خوندن صیغه طلاق. چشمی گفتم و رفتم تو اتاقم. اونقدر خوشحال بودم که احساس میکردم خوابم. فکر میکردم خوابم و وقتی بیدار شم باز تو همون جهنم کذاییم. اما خواب نبود. رویا و خیال نبود. من بیدار بودم و داشتم از شر مردی که ازش بیزار بودم خلاص میشدم. اونم دقیقاً زمانی که فکر میکردم هرگز نمیتونم ازش خلاص شم. آخر رفتارای آقام و حرفایی که بیبی میزد همه نشون دهنده این بود که آقام هم مثل تمام مردای روستا مخالف طلاقه. اما انگار اینطور نبود. دمدمای ظهر بود که محمد رفت و وسایلمو بیاره. ننه ترنج و رعنا رو هم همراهش فرستاده بود. هرچند مخالف این کار بود و میگفت هم تو هم آقاد از این کار پشیمون میشید. اما وقتی دید هیچ کس پشتش در نیومده و همه حقو به من میدن دیگه چیزی نگفت. محمد و ترنج و رعنا رفتن و کمتر از نیم ساعت بعد برگشتن. محمد ارسی بود. رعنا و ترنج اخماشون تو هم بود. با عجله جلو رفتم و گفتم چی شده؟ وسایلم کو؟ محمد پوزخندی زد. عماد دیوونه وسیله ها تو ریخته بود وسط حیاط آبجی و آتیششون زده بود. احساس میکردم گوشام درست نمیشنون. با چشمای گرد شده نگاهشون کردم. چی؟ آتیش زده؟ وسایل منو؟ رعنا فوشی نثار عماد کرد و دست منو گرفت و کشوندم تو اتاق. ننه نباید بفهمه آبجی. بفهمه باز شروع میکنه به زدن حرفای قدیمیش. گفتم چرا وسیله ها ما آتیش زده؟ رعنا مکسی کرد. چی بگم آبجی؟ به قول خودت این مردک دیوونه است. کل وسیله ها تو ریخته بود تو حیاط. نفت ریخته بود روش و آتیشش زده بود. ما رو بگو که از دور که دودو دیدیم ترسیدیم و فکر کردیم چی شده. بعد که رفتیم دیدیم عماد احمق این کارو کرده. تازه گفت برید به فریما بگید یه روزی همین بلا رو هم سر خودش میارم. دستمو مشت کردم. به گور خودش خندیده بخواد همچین بلایی سر من بیاره. به خدا رنا این آدم اصلا یه جو عقل نداره. الان من بدون دفتر و وسیله هام چی کار کنم؟ کل کتابام، دفترام، لباسام، همه چیزم تو اون خونه بود. رنا کلافه از جاش بلند شد. واسه دردی که درمون داره قصه نخور آبجی. وسایل قدیمی من هست. کیف و کتاب و دفترامو همه رو نگه داشتم. خیال میکردم شوهر کنم درس میخونم. واسه همینم همه رو مرتب نگه داشتم. محمدو با خودم میبرم وسیله هامو برات از توی زیرزمین در میارم. بقیه‌شم از سعید کمک بگیر و یه کاریش بکن. فقط جلوی این قوم کینه‌ای اصلا کوتاه نیا فریما. یه وقت ننه تو گوشت نخونه خامت کنه دوباره برگردی تو اون خونه ها. به خدا که سری بعد دور از جونت جنازتو واسمون میارن. آهی کشیدم. از همون اولم اگه اصرارای ننه نبود من پامو تو اون خونه نمیذاشتم. تو هم نگران نباش. ننه دیگه نمیتونه منو برگردونه اونجا. رنا تو جلوی در رفت و بعد با تردید به سمتم برگشت. فریما یه چیزی میگم بهت آبجی اما حول ورد نداره. با تعجب نگاش کردم. کمی دست کرد. میگم
میگم این پسر عماد یه حالی بود. چشماش قرمز شده بود و اونقدر عصبانی بود که رگ گردنش بیرون زده بود. وقتی گفت فریما رو آتیش میزنم یه ترسی افتاد به جونم. خدا ازش نگذره، ولی صداش از گوشم بیرون نمیره. ترنجم خیلی ترسیده. میگم مراقب خودت باش. باشه آبجی. هر وقت خواستی بری مدرسه بگو محمد همراهت بیاد. تعطیل شدیدم بگو یکی بیا دنبالت. کلاً تنهایی جایی نرو. پوزخندی زدم. از این غلطا نمیکنه. نترس رنا. رنا سری تکون داد و بیرون رفت. دروغ چرا؟ ترسیده بودم. من میدونستم عماد کینه‌ایه. میدونستم ممکنه دست به همچین دیوونه بازی بزنه. به رنا گفته بودم نترس. اما خودم میترسیدم. خصوصاً که کسی شبیه عمه کنار عماد بود که نمیذاش یه لحظه هم از فکر انتقام بیرون بیاد. از فردای اون روز با وسایل رنا و کمکای سعیده برگشتم مدرسه. هر روز دفتر یه درسی رو از سعیده میگرفتم و تا نیمه‌های شب زیر نور چراغ نفتی بیدار میموندم. و تو دفترای جدیدی که آقا جون به محمد گفته بود برام بگیره درسامو مینوشتم. اونقدر ذوق داشتم که اصلا خسته نمیشدم از این کار. و اگه اعتراضای ننه نبود کل وقتم رو به درست کردن دفترها میگذروندم. به ننه گفته بودیم عماد راضی نشده قبل از طلاق وسایلمو بهم بده. اما آقا جون خبر داشت از حرفای عماد و کاری که کرده بود. رنا میگفت اینجوری بهتره. میگفت آقا جون باید خبر داشته باشه تا حواسش باشه عماد غلط اضافه نکنه. منم هر روز با محمد میرفتم مدرسه. و ظهرا گاهی رنا، گاهی هم محمد میومدن دنبالم و برمیگشتم خونه. آقا جون چند باری پیغام فرستاده بود تا عماد برای خوندن صیغه طلاق بیاد. اما عماد گوش نمی‌کرد و خبری ازش نبود. 20 روزی که گذشت و خبری از عماد نشد، کم کم مراقبت‌های محمد و حساسیت‌های رنا کمتر شد. رنا میگفت عماد یه بلوفی زده و جرئت نداره همچین غلطی کنه. منم همش به خودم میگفتم عماد هر چقدرم که دیوونه باشه هرگز دست به همچین کاری نمیزنه. بهمن ماه داشت تموم میشد و اسفند داشت فرا میرسید. ماهی که همیشه عاشقش بودم. ننه تو اسفند کل خونه رو میریخت بیرون و منم از شوق دیدن وسایل قدیمی ننه و بیبی جون کل روزو تو دست و پای ننه بودم. عید که نزدیک میشد ننه چند مدل شیرینی درست میکرد و کل 13 روز عید خونه ما شلوغ میشد. و منم عاشق مهمونی بودم. رنا میگفت احتمالاً تو ایام عید آقا جون به هر ضرب و زوری که شده عمادو پیدا میکنه و مجبورش میکنه طلاقت بده. واسه همینم من هر روز شماری میکردم برای همچین روزی. آخرای بهمن ماه بود و عمه مهتاج به مناسبت بله برون دخترش مراسم گرفته بود. از صبح ننه و ماهبانو به من پیله کرده بودن که باید بیای و رنا و ترنج میگفتن اومدنت فقط حال خودتو خراب میکنه. و قطعاً اونجا عمه ها و خانم جون دورت میکنن تا برگردی پیش عماد و بهتره نیای. منم هرچند همیشه عاشق شلوغی و مهمونی بودم اما اصلا چشم دیدن عمه مائده رو نداشتم. و از طرفی چون حدس میزدم عمادم اونجا باشه راضی به رفتن نشدم و ترجیح دادم بشینم پای درس و کتابم. ننه هم که عادت نداشت ما رو تنها بذاره به هادی برادر کوچیکترم که فقط 7 سالش بود گفته بود پیش من بمونه تا تنها نمونم، چون معلوم نبود مراسمشون تا کی طول بکشه. هادی تا حوالی ساعت 8 شب با توپش تو حیاط بازی کرد. منم رو ایوون نشسته بودم و دفترامو کامل می‌کردم. هادی که خوب خسته شد براش از شامی که ننه گذاشته بود گرم کردم. شامشو خورد و رفت تو نشیمن خوابید و خیلی هم زود خوابش برد. همونطور که پتو رو روش می‌کشیدم لبخندی به چهره مظلومش زدم و با خودم گفتم ببین کیو گذاشتم مراقبت باشه فریما. با خنده از جام بلند شدم و رفتم کمی شام خوردم. بعدم وسایلمو جمع کردم و رفتم تو اتاقم. ساعت از 9 گذشته بود که رفتم بخوابم. تازه چشمام گرم خواب شده بود که احساس کردم صدای بسته شدن در حیاط به گوشم رسید. به خیال اینکه ننه و آقا جون برگشتن دست به دست چرخیدم و پتو رو دور خودم کشیدم و با خیال راحت خوابیدم. نمیدونم چقدر گذشته بود اما با حس لمس دستی روی کتفم کمی هوشیار شدم. ننه عادت داشت شبا میومد پتو رو روی ما چک میکرد. با خودم گفتم حتما اونه، اما با حس خیسی چشم باز کردم. بوی بدی میومد، بوی شبیه به بوی نفت. اتاق تاریک بود و چشمم هنوز به تاریکی عادت نکرده بود که دستی روی شونم حلقه شد و منو از جا بلند کرد. گیج و منگ بودم. بوی نفتی که انگار از لباسم میومد آزارم میداد. با لحنی ترسیده گفتم این بوی چیه؟ کی توی اتاقه؟ چراغ نفتی توی حیاط خاموش شده بود و اتاق تاریک بود. چند باری پلک زدم تا بتونم جلومو ببینم و تازه اون موقع بود که قامت عماد رو توی تاریکی تشخیص دادم که صداش پیچید تو گوشم. بهت گفتم تاوان سختی در انتظارته.
واسط پیغومان فرستادم. آب دهنمو به سختی قورت دادم و تلاش کردم راهی برای نجاتم پیدا کنم. نیم نگاهی به در اتاق انداختم و با یه قدم بلند خواستم خودمو به در برسونم که عماد از پشت دست انداخت و یقه لباسمو گرفت و پرتم کرد روی تشک. حالا خیلی بهتر می‌دیدمش. عین اجل بالای سرم ایستاده بود و با یه لبخند ترسناک نگام می‌کرد. جیغی از ترس کشیدم و عقب رفتم. امید داشتم صدای جیغم به گوش هادی با اون خواب سنگینش برسه یا لااقل همسایه‌ها صدام رو بشنون. عماد خم شد و چنگی به لباسم زد. گریم شدت گرفت و گفتم چی کار می‌کنی دیوونه؟ می‌خوای چی کار کنی؟ این بوی نفته؟ نفت ریختی روم؟ دوباره جیغ کشیدم و کمک خواستم. تو تاریک و روشنی اتاق چهره پر از کینه عماد رو دیدم که کبریتی آتیش زد و تا بخوام به خودم بیام و ازش فاصله بگیرم آتیش با وجودم یکی شد و دردی کشنده پیچی تو سلول به سلول بدنم. جیغ میکشیدم و با همون آتیشی که داشت ذره ذره جونمو میسوزون خودم رو تو حیاط انداختم. صدای خنده عماد و گریه‌های ترسیده هادی توی گوشم بود و من فقط جیغ میکشیدم و خودم رو به در و دیوار میکوبیدم تا بلکه آتیشم خاموش شه. نمیدونم چند ثانیه یا چند دقیقه گذشت، اما برای من سال طول کشید. نمیدونم چقدر جیغ زدم و گریه کردم و خدا رو صدا زدم که بالاخره صدای قدمایی به گوشم رسید. کسی محکم زمینم زد و پتویی روم انداخت. از درد داشتم میمردم. بوی گوشت و موی سوخته داشت حالم رو به هم میزد و دردی میکشیدم که تا اون روز از عمرم هرگز تصورشم نمیکردم. ناله‌ای کردم و اسم عمادو به زبون آوردم و بعد از اون دیگه هیچی یادم نیومد. چون چشمام بسته شد و از حال رفتم. با حس درد عجیبی چشم باز کردم. تو اتاق بودم و چراغی کنارم روشن بود و فضای اتاقم رو روشن کرده بود. صدای گریه ننه و صدای پر از خشم آقا جون به گوشم میرسید. سرم، دستام، پاهام همه جام بسته شده بود. با پارچه سفید رنگی کل بدنم پوشیده شده بود و اینطوری که متوجه می شدم فقط چشمام و گردی صورتم بدون حفاظ بود. از سوزش پوستم اش نشست روی گونم. آخی از درد گفتم که در اتاق باز شد و کلی آدم سر و سیمه وارد شدن. اول از همه رعنا با گریه به هم نزدیک شد. کنارم نشست و گریه شدت گرفت. ترنج، ماهبانو، ننه و آقا جون و حتی بیبی جون با چشمای خیس از اشک داشتن نگام می‌کردن. دردم اونقدر زیاد بود که حتی جونی واسه حرف زدن نداشتم. رعنا با گریه گفت الهی نابود بشه. ببین چه بلایی سر آبجیم. اما حرفش با تشر ماهبانو نستمون. بس رعنا، پاشو برو بیرون. ننه با گریه کناری نشست و ترنجم برای آروم کردنش به سمتش رفت. آقا جون چند لحظه خیره نگام کرد و بعد با خشمی عجیب از اتاق بیرون زد. بیبی جون هل زده رو به ماهبانو گفت بدو ماهبانو، بدو به شوهرت بگو بره جلوی آقا تو بگیره یه شر دیگه نندازه به جونمون. ماهبانو که بیرون رفت بیبی جون با غصه نشست کنارم. نگاش کردم و با صدای گرفته گفتم چه بلایی سرم اومده؟ چرا کل بدنمو با پارچه پوشوندید؟ بیبی جون آهی کشید. نترس دردت به سرم. هوری خانم اومد واسه زماد زد. یه چیزی خودش دستاز درست میکنه، میگن جای سوختگی رو خوب میکنه و دردشو کم میکنه. همه جای بدن تو برات از اون ماده زده و گفت تا 8 ساعت باید روش بمونه. بعدم خودش میاد تمیزش میکنه و دوباره واسه زماد میزنه. الهی من بمیرم برات. قصه نخوری یا خوب میشی ننه. الهی دستش بشکنه. خیر از دنیا و آخرتش نبینه. الهی به زمین گرم بخوره. این رو گفت و زد زیر گریه. از درد داشتم کلافه می شدم. انگار پوست تنم داشت کشیده می شد. حتی تکون نمیتونستم بخورم. درد سوختگی یه طرف، درد بدنی که به در و دیوار کوبیده بودم تا از شر شعله های آتیش خلاص بشم، از طرف دیگه داشت طاقتم و سر می آورد. با بغض نالیدم. به هم بگید چه بلایی سرم اومده؟ صورتم هم سوخته. رنا به هم نزدیک شد. از زور گریه نفسش بالا نمی اومد. خم شد و دستم از روی پارچه بوسید و گفت الهی من برات بمیرم. خوب میشی آبجی قشنگم. زود خوب میشی. اصلا نترسی یا صورتت زیاد نسوخته. فقط یکم شعله کشیده. بیشتر دست و پاهات بوده. احساس میکردم دروغ میگه. چون صورتم هم درد میکرد. دلم میخواست از درد فریاد بکشم. اما چاره‌ای جز تحمل کردن نداشتم. چند لحظه‌ای فقط سکوت بود و سکوت که دوباره گفتم رنا، بیبی جون، به هم بگید چی شد؟ کی نجاتم داد؟ بیبی جون با صدای گرفته‌ای گفت از وقتی پامو از خونه بیرون گذاشتم دلشوره عجیبی به جونم افتاد. خواستم برگردم اما عفت گفت زشته.
گفت خبرمون کردن، نریم فکر میکنن بابت موضوع فریما ناراحتیم و چش نداریم خوشی اونا رو ببینیم. بماند که اونجا چقدر طعنه و کنایه شنیدیم. جوری که آقات کفری شد و قبل از تموم شدن مراسم از جاش بلند شد. ما هم از خدا خواسته پا شدیم و اومدیم سمت خونه. هنوز نرسیده بودیم سر کوچه که صدای جیغ تو رسید به گوشمون. آقات و محمد میدویدن سمت خونه و من و ننتم دنبالشون بودیم. در خونه هم باز بود و هادی دم در داشت گریه میکرد. اما هنوز آقات نرسیده بود در خونه که صدات قطع شد. بعدم هراسون خودمون رو انداختیم تو خونه و دیدیم که یه مرد جوون یه پتوی زخیم دورت انداخته و سعی داره آتیشو خاموش کنه. خدا بهمون رحم کرد که اون مرد زود به دادت رسید. انگار این اطراف بوده و صدای گریه هادی و جیغای تو توجهشو به خودش جلب کرده و زودتر از همه تونسته بود به دادت برسه. همون لحظه هم من محمدو فرستادم دنبال هوری خانم. آقا تو اون مرد جوونم رفتن دنبال اون عماد ذلیل شده. منتها پیداش نکردن. مردک دیوونه فهمیده چه آتیشی به جون ما زده که گم و گور شده. رنا با صدای گرفته‌ای گفت حقشه وسط همین حیاط زنده آتیشش بزنن. اینو که گفت یاد خودم افتادم. صدای جیغم و دردی که اون لحظه حس می‌کردم داره ذره ذره بدنمو میسوزونه به یادم اومد. بیبی جون تشری به رنا زد. ور پریده. حالا تو هی آتیش بریز تو شعله خشم آقات. بابا جان چرا شما نمیفهمید؟ این مرد پر از کینه و نفرته. هر کاری ممکنه از دستش بر بیاد. هر بلایی سرش بیارن میاد تلافیشو سر این طفل معصوم در میاره. مگه با جنگ و دعوا میشه کاری رو پیش برد؟ مگه تا حالا تونستید کاری رو پیش ببرید؟ رنا با اعتراض گفت چی میگید بیبی جون؟ یعنی میگید برن با آدمی که زده این بلا رو سر فریما آورده از سر صلح و دوستی حرف بزنن؟ بیبی جون سری به نشونه تأسف تکون داد. نه، برن لتو پارش کنن تا از ترس تلافی کردنش فریما دیگه نتونه پاشو از چارچوب این اتاق بذاره بیرون. هنوز حرف ننه تموم نشده بود که ماهبانو نفس زنون برگشت تو اتاق. ننه هول کرده گفت چی شد؟ آقات کجا رفت؟ ماهبانو سری تکون داد. نتونستم حریفش بشم. با شوهر ترنج و رنا رفتن سمت خونه عمه. تا نصف را دویدم و التماس آقا جون کردم برگرده. ولی جوری صداشو برد بالا که از ترسم برگشتم خونه. بیبی جون با مشت به پاش کوبید و نگران گفت میرن شر به پا میکنن. از روز اول گرهی که با دست باز میشده رو زدن با دندون آش و لاش کردن. حالا هی اینا برن اون مردکو بزنن، هی اون بیا تن و بدن این دختر رو بلرزونه. این زنجیره انتقام باید یه جایی پاره بشه. خدا خودش بهمون رحم کنه. بی توجه به گریه های ننه و هرس خوردنای بیبی جون آهسته رنا رو صدا زدم. رنا با بغض جا نمیگفت. نفس عمیقی کشیدم که باعث شد قفسه سینم تیر بکشه و زمزمه کردم میخوام برم مسترا. رنا نگاهی به ننه انداخت. ننه سری از جا بلند شد و رفت بیرون و با لگنی برگشت. با تعجب گفتم تو لگن؟ خودم میتونم ننه. بیبی جون اشاره‌ای به دخترها کرد و با هم بیرون رفتن. ننه به سختی کمکم کرد تا بلند بشم. بند وجودم انگار داشت از هم میپاشید. دردم به حدی زیاد بود که حس میکردم انگار با این درد متولد شدم و روزای بدون درد رو به یاد نمی آوردم. ننه با بغض نگام کرد. اینجوری بهتره دخترم. یه مدت باید مراعات کنی. خوب میشی ننه. هوری خانم سوختگیای شدیدتر از تو رو درمون کرده. غصه نخور دردت به سرم. داشتم دیوونه میشدم. با کمک ننه خودم رو تمیز کردم و با گریه‌ای که داشت راه نفسمو میگرفت خودم رو روی تشک انداختم. دلم میخواست بمیرم اما توی اون شرایط نباشم. درد لحظه‌ای رهام نمیکرد. آخه درد سوختگی و کوفتگی بدنم چیزی نبود که با زمادای هوری خانم بهتر بشه. بالاخره اون شب کذایی به هر سختی بود تموم شد. صبح که شد هوری خانم دوباره اومد. با پارچه‌های تمیزی زمادو از روی بدنم برداشت. نیمخیز شدم و نگاهی به پوست بدنم انداختم. با دیدن بدنم وحشت زد جیغی کشیدم و اشک روی صورتم نشست و با گریه رو کردم به رنا. برام آینه بیار. جون بچه‌ت آینه بیار خودمو ببینم. رنا لحظه‌ای رهام نکرده بود. آخه از بچگی همیشه وابستگی شدیدی به هم داشتیم. رنا لباشو به هم فشرد. قربونت برم. صورتت خوبه به خدا. چیزیش نیست. یعنی خوب میشه. یکم شعله کشیده. هوری خانم زخمای بدتر از اینو هم خوب کرده. بیقرار گفتم میخوام صورتمو ببینم. رنا تو رو خدا. تو رو به هر کسی میپرستی. رنا نیم نگاهی به هوری خانم انداخت. زن میان سالی که داروهای گیاهی درست میکرد و کارش توی ده حرف نداشت. حتی از دههای اطرافم میومدن دنبالش و برای اینطور موارد میبردنش. هوری خانم شونه‌ای بالا انداخت.
و در حالی که با دقت ضماد بدبوی سفید رنگی رو روی پوستم میزد گفت: برو بیار ببینه. خودش ببینه خیلی بهتر از اینه که 1000 جور فکر و خیال بکنه. چیزی نیست مادر. خوب میشی. اگه من این کارم میگم صورتت خوب میشه. غصه‌شو نخور. رنا با تردید از جا بلند شد و از اتاق بیرون رفت و کمی بعد با آینه کوچیکی برگشت. آینه رو ازش گرفتم و خیره شدم به صورت دختری که انگار فریما نبود. دختر تو آینه موهای کوتاهش سوخته بود و چندین جای سرش بدون مو بود. اما صورتم پوستش شبیه اونچه که در بدنم دیده بودم نبود. فقط به شدت برافروخته بود و سمت چپش کنار شقیقم چند تا تاول ملتهب بود. جیغی کشیدم و آینه رو محکم به دیوار کوبیدم. بی توجه به درد بدنم فریاد زدم و از خدا مرگم رو خواستم. رنا با گریه محکم بغلم کرد و طولی نکشید که ننه و بیبی جون هراسون وارد اتاق شدن. بیبی جون تشری به رنا زد. عقل تو سرت نیست. برداشتی آینه دادی دستش. با گریه به دستام نگاه کردم. به انگشتای ظریف و باریکی که اکثر جاهاش سوخته بود و تاول زده بود و حتی نگاه کردم بهشم حالمو بد می‌کرد. درد بدنم رو انگار فراموش کرده بودم و حالا قلبم بود که داشت آتیش می‌گرفت. هوری خانم با اطمینان گفت: انقدر خودخوری نکن فریما. زن آقا سیف‌الله رو یادت رفته؟ زن بیچاره از فشار ظلمای شوهرش خودسوزی کرد. وضعش از تو خیلی بدتر بود. من خودم با همین زمادا کمکش کردم. الان 3 سالی میگذره دیگه ردی از سوختگی‌ها نیست. تازه تو شانس آوردی که صورتت اصلا نسوخته. اینو که سوختگی نمیگن مادر. مطمئنم صورتت مثل روز اولش میشه. بدنت هم انشاءالله رفته رفته بهتر میشه. با گریه گفتم: مطمئنید؟ هوری خانم مشغول کارش شد و گفت: سوختگی اون از تو بدتر بود. اون سوختگیاش عفونت کرده بود. تمام بدنش سیاه و کبود شده بود. تو رو زود تونستن از اون آتیش نجات بدن و بعدم زود منو خبر کردن. اصلا نگران نباش. تقی به در خورد و آقا جون وارد اتاق شد و حرفای بین من و هوری خانم ناتمام موند. آقا جونم توی همون یه روز انگار چند سالی پیر شده بود. اخماش در هم بود و حسابی تو فکر بود. گوشه اتاق نشست و همون جور که تصویرش تو دستش بود گفت: خوب میشه هوری خانم. هوری خانم سری تکون داد و با اطمینان گفت: خوب میشه آقا جعفر. اتفاقا الان داشتم همینو به خودش میگفتم. آقا جون دستی به صورتش کشید. این پسره هست، معلم ده. همونی که رسیده و فریما رو نجات داده. اصرار داره این بچه رو ببریم شهر. میگه ممکنه آسیب جدی به اعضای بدنش رسیده باشه. ترس منم از همینه. به نظرم بیراه نمیگه. هوری خانم در حالی که داشت زمادو به صورتم میزد گفت: بردنش ضرر نداره آقا جعفر. آخه بدنش خیلی کبوده. فریما همونقدر درد سوختگی داره که شاید متوجه درد جاهای دیگه‌اش نشه. آقا جون سری تکون داد و رو به رنا کرد. یکی رو بفرست بره به شوهر ماهبانو خبر بده، ماشینشو بیاره ما رو ببره شهر. کمتر از نیم ساعت بعد با کمک رنا و ننه به سختی لباس بلند و گشادی تنم کردم. دست راستم بد جور درد میکرد و ننه میگفت انگار در رفته. اونقدر خودم به در و دیوار کوبیده بودم که معلوم نبود چه بلایی سر خودم آوردم. آقا جون نشست کنار فرمون و ننه هم کنارش. رنا میخواست بیاد اما پسر شیرخواره بود و نمیتونست تنهاش بذاره. واسه همینم تورنج با همون اومد. کل مسیر رسیدن تا شهر سرم روی شونه تورنج بود و از درد داشتم بی صدا گریه میکردم. آقا جون عصبانی بود. اونقدر عصبانی که صورتش کبود شده بود و مدام زیر لب عماد و فحش میداد. از ده که بیرون زدیم ننه با احتیاط پرسید: آقا جان عمادو پیدا کردید؟ آقا جون با حرص گفت: نه، معلوم نیست فرار کرده و کدوم جهنمی در رفته. من اگه پیداش کنم جعفر نیستم، اگه مادرشو بازداشت نشونم. ننه سری تکون داد. کوتابی آقا جعفر، به خدا قسم دود این کینه و دشمنی تو چشم خودمون و فریماه میره. به این دختر نگاه کن. اگه از روز اول به جای کتک زدن و قلدری کردن میشستی باهاش عین بچه خودت حرف میزدی، نصیحتش میکردی و راه درست و نشونش میدادی، وضع این بچه این نبود. به خدا این تلافیا آخر کار دست خودمون میده. هرچند که الانم داده. اگه اون جوون نمیرسید، اگه تو با خواهرت بحث نمیکردی و ما زودتر از اون مجلس بیرون نمیزدیم، الان فریما کجا بود؟ ننه اینا رو گفت و گریه شدت گرفت. اما بازم ادامه داد: دست بردار آقا جعفر، تو رو به روح پدرت قسم، دست بردار از این کینه و دشمنی. این کارای تو کم از کارای مائده نداره. با انتقام گرفتن سوختگی فریما خوب میشه؟ نه، بدتر اون مردک رو هرسی میکنی تا بیاد بلای بدتری سر فریما بیاره. بگذر ازش، تو بزرگی کن.
یا بگذر ازش، یا اگه خواستی تلافی کنی بسپرش دست آژان. مطمئن باش در و همسایه هستن کسایی که حاضر بشن شهادت بدن که اون شب عمادو در حال بیرون اومدن از اون خونه دیدن. آقا جون سکوت کرده بود و هیچ جوابی به ننه نمیداد. اما اونقدر با دستاش به فرمون فشار آورده بود که سر انگشتاش سفید شده بود. به مریض خونه شهر که رسیدیم با کمک ننه و ترنج وارد بیمارستان شدیم و با راهنمایی زن جوونی وارد یه اتاق شدم و یه مرد مسن مشغول معاینه سوختگیام شد. همونطور که با دقت داشت به سوختگیام نگاه میکرد گفت: کی این بلا رو سرت آورده؟ اما ندادم تا ننه بخواد حرف بزنه و سریع گفتم: شوهرم. مرد با تعجب نگاهی به من انداخت. شوهرت؟ واسه چی؟ بعدم رو به ننه گفت: ازش شکایت کردید؟ ننه دستپاچه شد. نه، یعنی آره ازش شکایت کردیم. از درد ناله‌ای کردم. شکایت نکردن آقای دکتر. فرار کرده. معلوم نیست کجاست. طبیب نیم نگاهی به ننه انداخت. ننه لب گزید و سرشو پایین انداخت و حرفی نزد. کار طبیب که تموم شد برگه‌ای برداشت و مشغول یادداشت شد و گفت: دختر خیلی صبوری دارید. هر کسی دیگه جای این بود اینجا رو سرش میذاشت. کم دردی نیست، درد سوختگی. دستش رو هم حس میزنم در رفته باشه. باید آتل ببندیم. کبودیای بدنش هم خیلی زیاده. در کنارش میشه گفت خوشبختانه سوختگی درجه 2 و به نظر نمیاد به اندامای داخلی آسیب رسونده باشه. اما هرچی که هست دخترتون باید اینجا بستری بشه. یه مدت زیادی طول میکشه تا کمی رو به راه بشه. زخماش هم باید شستشو داده بشه تا عفونت نکنه. راستی این زماد چیه روی بدنش؟ چقدرم بوی بدی میده. ننه مختصری براش گفت که زماد چیه. دکتر ابروی بالا انداخت و گفت: به نظر پماد خوبی میاد. تو همین یه روز خیلی خوب تونسته اثر کنه. اگه ازش دارید بدید دست پرستار. اگه دیدیم با داروهای خودمون اثر سوختگی بهبود پیدا نکرد، اونو هم امتحان میکنیم. فعلا برید کارای پذیرششو بکنید. یه نفرم به عنوان همراهش همینجا بمونه. اینا رو گفت و به سمت در رفت. اما برای لحظه ایستاد و نگاهی به من انداخت. در ضمن باید به ژاندارمری هم خبر بدم. ننه آهی کشید و حرفی نزد. دکتر که بیرون رفت، ننه هم برای خبر کردن آقا جون بیرون رفت. ترنج با غصه کنارم نشست و خیره شد بهم. با بغض گفتم: یعنی خوب میشم آبجی؟ تو فکر میکنی خوب بشم؟ ترنج همون جور که نم اشکی توی چشماش نشسته بود، آهی از ته دل کشید. خوب میشی قربونت برم. تا هر وقت لازم باشه اینجا کنارت میمونم تا خوب بشی. تو فقط غصه نخور. کمی بعد پرستاری اومد و برام سرم زد و رو به ننه گفت: براش مسکن آرام بخش زدم تا بتونه بخوابه. احتمالاً چند ساعتی میخوابه. یه سری وسیله لازمه که براتون لیست میکنم. بری تهیه کنی تا دخترتون بیدار نشده وسیله ها رو بیارید. یکی هم کنارش بمونه. بقیه میتونن برن. سرم رو که زد چند دقیقه‌ای طول کشید تا کمی از دردم کاسته شد. البته هنوزم سوزش پوستم شدید بود. اما انگار آدمیزاد به همه چیز خو میگیره و عادت میکنه. روزها و شبای زیادی بی خبر از دنیای بیرون توی اون مریض خونه بودم. دیگه همه منو میشناختن و میدونستن چی به سرم اومده. ننه و خواهرام و یکی از زنداییام و دختر داییم نوبتی پیشم میموندن. رنا از همه کمتر میتونست بیاد چون پسرش هنوز خیلی کوچیک بود و نیاز به مراقبت داشت. چشم دیدن بدن خودمو نداشتم. با گذر زمان پوستم انگار به جای بهتر شدن روز به روز قرمزتر و مرتعب‌تر میشد. دکترها میگفتن این نشونه ترمیم پوسته. ولی من به حدی از بدنم بیزار بودم که دلم نمیخواست چشمم به دست و پاهام بیفته. یادم حدوداً 25 روزی از بستری شدنم میگذشت. 25 روزی که برای من به اندازه 25 سال گذشته بود. و فقط دلم خوش بود به حرف طبیب که گفته بود میتونم کم کم مرخص بشم و باقی درمانمو توی خونه انجام بدم. اون روز ماهبانو کنارم بود. بغل دستم نشسته بود و همونطور که با احتیاط زماد دستساز هوری خانم رو به جای جای بدنم میزد، برام از ده میگفت. از شیطنت بچه‌ها، از خالی بودن جام تو خونه آقا جون. دلم میخواست از زماد بدونم. میخواستم بدونم پیداش کردن یا نه. اما انگار همه با هم هماهنگ کرده بودن که حرفی از زماد نزنن و سوالام بیشتر مواقع بی جواب میموند. فقط از رنا شنیده بودم که هنوز خبری ازش نشده و آقا جون با وجود اینکه ازش شکایت کرده نتونسته گیرش بندازه. همینجور که ماهبانو داشت با هم صحبت میکرد تقی به در اتاق خورد. ماهبانو دستی به رو سریش کشید و بفرماییدی گفت. در باز شد و مرد جوانی وارد اتاق شد. با دیدنش دو حس متضاد بهم دست داد. از طرفی ازش بدم میومد چون حس میکردم باعث و بانی تموم بلاهایی که سرم اومده اون بوده.
از طرفی هم بابت نجات جونم بهش مدیون بودم. اگه اون نبود شاید بلای بدتری سرم میومد. شاید صورتم بیشتر میسوخت. یا حتی شاید زنده نمیموندم. حمیدرضا سلام آرومی کرد و کمی جلو اومد. ماهبانو با تعجب نگاش کرد. بفرمایید. من شما رو جایی ندیدم. لبخندی زد و گفت معلم ده هستم. اون شبی که اون بلا سر خواهرتون اومد من نجاتش دادم. خیلی وقت بود دلم میخواست بیام و سراغی ازشون بگیرم. یکم سرم شلوغ بود، تازه فرصت کردم بیام. ماهبانو تشکری ازش کرد و تعارفش کرد تا جلو بیاد. دلم نمیخواست منو تو اون وضعیت ببینه. دلم نمیخواست دست و پای سوختم رو ببینه. یا حتی صورتم رو توی اون شرایط ملتهب ببینه. هرچند که صورتم خیلی بهتر از قبل شده بود. اما کنار شقیقم هنوز ردی از سوختگی باقی بود. کمی ملحفه سفید رنگ رو بالا کشیدم و زیر لب جواب سلامش رو دادم. روی صندلی نشست و با غم عمیقی خیره شد بهم آهسته گفت حالتون خوبه فریما خانوم؟ درد ندارید؟ اشک به چشمم اومد و گفتم خوبم. ماهبانو پلاستیکی رو جلوی تختم گذاشت و گفت زحمت کشیدید آقا. نیازی به این همه میوه و کمپوت نبود. حمیدرضا لبخندی زد. قابلتون رو نداره. دیگه ببخشید. نمیدونستم چی براشون خوبه. هر چیزی که به فکرم رسید و برداشتم. ماهبانو تشکر کرد و وسیله ها رو برداشت. میرم اینا رو بذارم تو یخچال راهرو، زود برمیگردم. ماهبانو که از اتاق رفت بیرون، حمیدرضا کمی صندلی رو به سمتم کشید. متاسفم بابت این اتفاق. از روزی که شما رو تو این حال دیدم، حتی یه شبم نتونستم درست بخوابم. مدام صدای جیغ زدناتون تو گوشمه. اون تصویری که وقتی وارد خونتون شدم دیدم، شده کابوس شبام. آخه یه آدم چقدر میتونه پست باشه؟ اشک نشست روی گونم. حمیدرضا با صدای گرفته‌ای ادامه داد. عذاب وجدان لحظه‌ای رهام نمی‌کنه فریما خانم. همش احساس می‌کنم من و مزاحمتام باعث و بانی این اتفاق تلخ شدیم. آهی کشیدم. به شما ارتباطی نداشت. اون مرد خودش تعادل روانی نداشت. حمیدرضا لبخند غمگینی روی لبش نشون. شنیدم دانش آموز نمونه مدرسه بودی. حتما بابت این مدت مدرسه نرفتن حسابی ناراحت شدی. با پدرتون صحبت کردم. قرار شد بعد از مرخص شدنتون بیام و بهتون درس بدم تا از امتحانات آخر سال عقب نیفتید. با اینکه میدونستم میخواد حواسمو پرت کنه واسه همین این حرفا رو زده، اما شوقی سر تا پامو گرفت. مدت زیادی بود کسی نتونسته بود لبخند به لبم بیاره. با ذوق گفتم واقعا آقا جون قبول کرد؟ سری تکون داد. بله، البته آقا جونتون خودش خیلی نگرانتون بود. میگفت فریما اگه نتونه خودش رو به امتحاناتش برسونه خیلی قصه میخوره. قدرش رو بدونید فریما خانم. خیلی شما رو دوست داره. تو این جامعه بسته و این روستای کوچیک هر حرفی رو به جون خریده تا پشت شما در بیاد. حمیدرضا کمی از مدرسه و این ور اون ور حرف زد برام و بعدش از جاش بلند شد. اما موقع رفتن چند باری دهنشو باز و بسته کرد. انگار که میخواد حرفی بزنه. اما پشیمون شد. ولی لحظه آخر موقع خدافزی بعد از کمی دست کردن بالاخره گفت جسارت نباشه. فقط میخواستم بدونم یعنی شما میخواید از همسرتون جدا بشید؟ با تعجب نگاش کردم. توقع هر سوالی ازش داشتم به غیر از این. اما خودم رو جمع جور کردم و گفتم به نظرتون با بلایی که سرم آورده میتونم باهاش زندگی کنم؟ برقی توی چشماش دیدم و ادامه داد یعنی هرچی بین شما و اون مرد بوده تموم شده، درسته؟ سری تکون دادم. بله، از اولم بین من و اون چیزی نبود. خواست خانواده ها و بچگی و حماقت های من باعث این ازدواج شد. حمیدرضا خیلی واضح نفس عمیقی کشید و لبخندی روی لبش نقش بست. کمی از تختم فاصله گرفت و با صدای آرومی که به سختی به گوشم میرسید گفت لیاقت شما خیلی بیشتر از اون مرده. نشیده گرفتم حرفش رو و گفتم چیزی گفتید؟ نه، فقط امیدوارم زودتر حالتون خوب بشه و برگردید خونه. دل خیلی براتون تنگ شده. اینو گفت و با لبخند مرموزی ازم خداحافظی کرد و بیرون رفت. با رفتنش ماهبانو تازه وارد اتاق شد و گفت آبجی جون، اومدم دیدم دارید حرف میزنید، نخواستم مزاحم بشم. بعدم میخواستم برم مسترا، واسه همین از این فرصت که آقا معلم پیشت بود استفاده کردم. اما یه چیزی، چرا این پسره اومده بود اینقدر نزدیک بهت نشسته بود؟ آهی کشیدم. نزدیک کجا بود؟ روی صندلی نشسته بود دیگه. ماهبانو نشست و لیوان آب میوه به دستم داد. خب حالا این مهم نیست. بگو چی میگفت؟ مختصر براش حرفای حمیدرضا رو زدم. ماهبانو با تعجب نگام کرد. آقا جون راضی شده؟ راست میگی؟ سری تکون دادم. بعدم ادامه داد. میگم فریما،
به این پسره چه ربطی داشت که تو میخوای از ما طلاق بگیری یا نه؟ واسه چی این سوال ازت پرسیده؟ میگم فریما نکن این حرفایی که پشت شما میزنن. با عصبانیت حرفشو قطع کردم. ماهبانو اونو نمیشناسی، منو که میشناسی. من آدمیم که با وجود داشتن شوهر به یه مرد دیگه فکر کنم. یعنی تو خواهرتو اینطور شناختی؟ سوال پرسید، منم جوابشو دادم. هر کسی هم پشت سر ما حرف زده باشه غلط کرده. من حتی اسمش رو هم از زبون سعیده شنیدم. عمه میخواست اینجوری منو تو ده خراب کنه. تو چرا باورت شده؟ ماهبانو با ملایمت گفت باشه عزیزم، به خودت فشار نیار. من که چیزی نگفتم. چشم بستم تا از شر سوال جواب کردن این ماهبانو راحت شم. اما تو فکرم همش داشتم به حمیدرضا فکر میکردم. به حرفی که زد. به این که گفت لیاقت من بیشتر از عماده. و بعدم گفت دل خیلی براتون تنگ شده. نمیفهمیدم منظورش از این حرفا چیه و حتی با وجود بلایی که عماد سرم آورده بود از فکر کردم به حمیدرضا عذاب وجدان میگرفتم. بالاخره 3 روز بعد از 28 روز طبیب دستور ترخیصمو داد. باورم نمیشد 28 روز اونجا بودم. موقع ترخیص فکر میکردم 2 ماه تمام اونجا بودم. اونقدر که اون مدت زمان برام کند میگذشت. چند تیکه‌ای روی دست و پاهام هنوز قرمز و ملتهب بود. اما صورتم خیلی خوب شده بود. یعنی خودم باور نمی‌کردم که صورتم به این خوبی شده باشه. طبیب میگفت گذر زمان اینا رو هم کم کم محو میکنه و شاید فقط رد کمرنگی روی پوست من یادگار بمونه. بعضی از سوختگی‌ها که خفیف‌تر بودنم تا حد زیادی بهبود پیدا کرده بودن. دردمم خیلی کمتر شده بود و دیگه برای خوابیدن به مسکن و آرامبخش نیاز نداشتم. اما هنوزم وقتی چیزی به بدنم میخورد از درد اشکم در میومد و عجیب دلنازک شده بودم. وارد خونه که شدم ننه با گریه اسفند چرخون دور سرم و آقا جون گوسفندی رو جلوی پام قربونی کرد. رنا جلو اومد و با چشمای خیس از اشک آهسته بغلم کرد و بیبی جون آیت الکرسی میخوند و به سمتم فوت میکرد. نگاهی به خونه انداختم. درست وسط همین حیاط بود که از شدت درد و درموندگی خودمو به در و دیوار میکوبیدم. آهی از ته دل کشیدم و پا گذاشتم روی خونه گوسفندی که دیدن کشیدن آخرین نفساش حالمو بد کرده بود. و با همراهی رنا وارد اتاقم شدم. رنا پشت سرم وارد شد و درو بست. ننه چند باری صداش زد اما با گفتن این که میخوام به فریما کمک کنم ننه رو دست به سر کرد. بعدم اومد سمت من و آهسته گفت عمادو گیر آوردن آبجی. با تعجب نگاش کردم. رنا هول زده تون گفت این مدت چپیده بوده تو خونه زن دوم آقا جونش. از ترسش حتی پاشو هم از تو خونه بیرون نمیذاشته. آقا جونم اتفاقی فهمیده اونجاست. انگار یه روز میره دیدن آقا جونش تا حساب کارو دستش بده. اونجا متوجه میشه یکی پشت در فالگوش وایساده. خوب که دقت میکنه میفهمه عماده. ننه دوباره با حرص رنا رو صدا زد. رنا گفت 1000 بار بهم گفتن چیزی بهت نگم، اما گفتم بهت بگم تا جیگر تو هم این من خنک شه. آب دهنمو به سختی قورت دادم. خب بگو چی کارش کردن؟ رنا با هیجان گفت اینجوری بهت بگم آبجی که 3 روز قبل گیرش انداختن و جوری زدنش که 48 ساعت بیهوش بوده. وای باید بودی میدیدی هرس خوردنای عمه رو. اونقدر خودشو زد و دریوری گفت که همینجا وسط حیاط از حال رفت. منم با خودم گفتم حالا حتما آقا جون میره خواهرشو میاره تو اتاق و یه لیوان آب میده دستش. دیدی که در برابر خانواده‌اش هر چقدرم بخواد بیرحم باشه باز تهش دلش به رحم میاد. اما آقا جون این سری فرق داشت با همیشه. بی توجه بهش درو بست و رفت تو نشیمن و گفت هیچ کسی حق نداره به مائده دست بزنه. وای فریما باید بودی و میدیدی. من تازه رسیده بودم که دیدم عمه خودشو زده به بیحالی و افتاده وسط حیاط. حتی ننه هم جرئت نداشت بهش نزدیک بشه. اونقدر که آقا جون کفری بود. منم رفتم تو اتاق و خودمو مشغول کردم. اما از پنجره مدام حواسم به عمه بود. و دیدم چند دقیقه وسط حیاط خودشو زد به بیهوشی و وقتی دید هیچ کسی بهش محل نمیده دست از با دراستر از خونه زد بیرون. با حرفایی که رنا زده بود منم حسابی خوشحال شده بودم و ناخواسته لبخندی روی لبم نشست. و به خاطر بلایی که عماد و عمه به سرم آورده بودن حتی اگه جلوم جون میدادنم برام مهم نبود. رنا کمکم کرد تا لباسمو عوض کنم. زمادی که هوری خانم درست میکرد خیلی واسم موثر بود. واسه همینم رنا بهم پیله کرد که لباسم رو نپوشم تا بیاد و واسم زماد بزنه. منم به اجبار قبول کردم. رنا نشست کنارم و همونطور که زمادو به پوستم میزد گفت شوهرم عمادو دیده. اگه بدونی چه بلایی سرش اومده یه چشمش اصلا باز نمیشه. دست راستش هم شکسته و الان بردنش شکسته بند. خودش هم نای راه رفتن نداره. دلم خنک شد.
آقا جون خوب تلافی بلایی که سر تو آورده رو سرش در آورد. ننه اصرار داشت بدنش دست آژان، ولی آقا جون قبول نکرد. گفت فدمش اونا بندازنش زندان، نون و آب مفتی بندازن جلوش، این هم هارتر بشه. گفت اول تلافی اون بلا رو سرش میارم و بعد اگه لازم شد میسپرمش دست آژان. آهی کشیدم و نگاهی به پوست ملتهب دستم انداختم و زمزمه کردم چه فایده رنا؟ این سوختگی‌ها هیچ وقت خوب نمیشن. منو ببین رنا، خودم از دیدن این بدن و این دستا حالم به هم میخوره. ببین چی به سر منو زندگیم آورده. دوست داشتم برم مدرسه، درس بخونم، معلم شم، ولی با این ریخت و قیافه مگه میتونم گشو دستم بگیرم و برای بچه‌ها پای تخته با این دستای زشت بنویسم. گوشه صورتم هم نگاه کن، اگه موهام بلند نشه نمیتونم این گوشه رو بپوشونم. رنا با غصه کمی از پماد به صورتم زد و گفت غصه نخور قربونت برم. علم پیشرفت کرده، به خدا این چند تا لکه هم میره. بعدم ببین خدا چقدر دوستت داشته که صورتت کاملا تیش نگرفته و مثل بدنت بشه. با غصه گفتم اگه میتونستن تا مریض خونه بودم میگفتن. طبیب گفت برو ادامه درمانتو تو خونه انجام بده. یعنی دیگه کاری ازشون ساخته نیست. انگشتامو ببین چقدر بد شک شده. من چطوری مداد خودکار دستم بگیرم با این دستا؟ سرمو ببین، یادت چه موهایی داشتم؟ همه رو توی مریض خونه تراشیدن. دیگه مطمئنم هیچ وقت مثل قبل نمیشه. رنا بغض کرده سرمو بوسید. خدا ازش نگذره آبجی. قربونت برم، غصه نخور. به خدا دوباره موهاتم در میاد. میشه عین روز اولش. این کنارهای شقیقتم که سوخته وقتی موهاتو دورت بریزی اصلا پیدا نیست. مهم صورتته که هنوزم مثل قرص ماه میمونه. بی حرف چشم بستم. رنا سعی میکرد به هم امید بده. اما خودم خیلی خوب میدونستم این درمونی نداره. تو مدتی که مریض خونه بودم ماهبانو و ترنج خیلی خوب یاد گرفته بودن زخمامو پانسمان کنن تا عفونت نکنه. روزی 2 بار به هم سر میزدن و پانسمانمو عوض میکردن. ننه هر بار با دیدن زخمای عمیقم میزد زیر گریه و بیبی جون حتی وارد اتاقم نمیشد. میدونستم وسواس داره و دیدن زخمام حالش رو بد میکنه. برای حمام رفتنم درد سر داشتم. تنهایی نمیتونستم خودمو تو حموم ده بشورم و هر بار یکی از خواهرام برای کمک میومد و با آب سرد به آرومی بدنمو میشستن و من میمردم از شرم و خجالت و کل مدت گریه میکردم و نفرین میکردم با استوبانی این عذاب و درد. روزها به سختی میگذشت و تا عید 1-2 روز دیگه بیشتر نمونده بود. اما من هیچ ذوق و شوقی نداشتم و هر بار به زخمای بدنم نگاه میکردم اشک صورتمو خیس میکرد. دلداریای ننه و خواهرامم هیچ سودی به حالم نداشت. اونا که این من نسوخته بودن تا بفهمن چه دردی تو قلب منه. عید اون سال برخلاف اصراری ننه و رنا حتی حاضر نشدم سر سفره 7 سین بشینم. حالم از خودم به هم میخورد و قید درس و مدرسه رو هم زده بودم. صبح تا شب توی اتاقم زانوی غم بغل میگرفتم و از پنجره به حیاط نگاه میکردم و به فریمایی فکر میکردم که اگه سالم بود الان خونه رو روی سرش گذاشته بود و از شادی اومدن سال جدید روی پاش بند نبود. آقا جون نگرانم بود. اینو از نگاه‌های خیرش و اخمای همیشه در همش میفهمیدم. رنا میگفت به خاطر ننه و آقا جون باید به خودت بیای. اما من هیچ امیدی برای بلند شدن و سر پا شدن نداشتم. اونقدر ساده بودم که فکر میکردم همونطوری که دکتر گفته رد سوختگیام به زودی میره. اما اینطور نبود و کماکان ردشون سر جای خودش بود. و هیچ چیزی برای من از این سخت‌تر نبود. منی که اون موقع‌ها روزی چند بار توی آینه به خودم نگاه می‌کردم و ذوق قشنگیمو می‌کردم، حالا روزا بود حتی توی شیشه پنجره هم نگاه نمی‌کردم تا مبادا خودمو با اون سر و شکل ببینم. توی اون مدت چند باری سعیده و چند تا دیگه از دوستای مدرسه‌م اومده بودن دیدنم، اما من نمی‌خواستم ببینمشون. متنفر بودم از نگاه خیره مردم به خودم. بیزار بودم از حس ترحمشون. ننه هر سری هر چی التماس می‌کرد راشون بدم قبول نمی‌کردم. اما بار آخری که اومدن بعد از رفتنشون هادی رو فرستادم تا به سعیده بگه تنهایی بیاد دیدنم. سعیده با بقیه فرق داشت برام. عین خواهر بود و دلم میخواست ببینمش. دلم براش تنگ شده بود. ماهبانو اومد و زخمامو پانسمان کرد. جوری که کمتر زخمی تو چشم بیاد و بعد اجازه دادم سعیده بیاد تو. وقتی اومد داخل اول نگاه معذبی بهم انداخت و بعد با گریه به سمتم اومد و محکم بغلم کرد و آخمو در آورد. وقتی دید درد دارم دستپاچه خودش رو عقب کشید. ببخشید عزیزم، حواسم نبود. دلم برات تنگ شده بود فریما. جا تو مدرسه خیلی خالی بود. با بغض گفتم معلما سراغمو نگرفتن این مدت. سعیده سری تکون داد. چرا؟
همه نگرانت بودن. خانم صادقی میخواست بیاد دیدنت، اما گفت شاید اذیت بشی و نیومد. ازم خواست بهت بگم بعد عید برگردی سر کلاس. گفت هرچی عقب افتادی کمکت میکنه تا موقع امتحانا جبران کنی و بتونی امتحان بدی. آهی کشیدم. دیگه نمیام سعیده. نمیخوام برگردم مدرسه. سعیده با تعجب نگام کرد. نمیای؟ مگه دست خودته؟ میدونی چقدر همه امید داشتن تو دانشگاه قبول بشی؟ بری درس بخونی بیای معلم همینجا بشی. بعد به همین راحتی میگی نمیخوام درس بخونم. مغموم نگاش کردم. چی میگی سعیده؟ تو سر و ریخت منو این موهامو نمیبینی؟ دستامو ندیدی؟ من نمیتونم. یعنی اگه بخوامم نمیتونم معلم دهشم. کی دلش میخواد معلم بچهش یکی عین من باشه که یه جای سالم تو بدنش نداره؟ سعیده هرسی شد. چرت و پرت نگو فریما. مردم ده از خودشون باشه معلم بچه‌هاشون یکی عین تو باشه. با سواد و با وجدان. اینقدر که تو خوب بلدی درس بدی به خدا معلم خودمون بلد نیست. یادت رفته واسه هر امتحان به من خنگ که کل سال درس نخوندم جوری درس میدی که تهش میشم 20. بی حوصله گفتم. ول کن سعیده. حالا حوصله ندارم در موردش حرف بزنم. به اندازه کافی رنا در موردش به جونم غر میزنه. تو دیگه بس کن. سعیده سری تکون داد و بعد از سکوتی کوتاه گفت یه چیزی بهت بگم فریما. عصبانی نمیشی؟ کنجکاو نگاش کردم. کمی دست کرد و بعد گفت من چند روز قبل حمیدرضا رو دیدم. هیچ گفتم چی؟ بابا حمیدرضا رو میگم. همون آقا معلمه. منو که دید اومد جلو سراغ تو گرفت. گفت خیلی نگران فریما خانومم. دلم میخواد برم ببینمش ولی روم نمیشه. میترسم سوء تفاهم پیش بیاد. آروم لب زدم. اون که اومد بیمارستان دیدنم. میدونم. میگفت بعدش چند باری خواسته بیاد دیگه روش نشده. انگار اول قرار بوده درسای عقب افتاده رو باهات کار کنه. اما بعد آقا جونت بهش گفته فریما اصلا حالش خوب نیست. فعلا نمیخواد درس بخونه. اونم حسابی با این حرفای آقا جونت نگران شده. بهم گفت اگه دیدمت باهات حرف بزنم و مجبورت کنم حتما برگردی سر درس و مدرسه. با بغض نالیدم. من قوی نیستم سعیده. دیگه نیستم. دلم میخواد بمیرم. گاهی میگم کاش همون روزی که عماد این بلا رو سرم آورد حمیدرضا نمیرسید که نجاتم بده و من میمردم و این درد و رنج رو تحمل نمیکردم. سعیده با بغض گفت کاش کاری از دستم ساخته بود فریما. اینا رو گفت و سکوت کرد و من نم اشکو توی چشماش دیدم و بعد از چند لحظه سکوت دوباره ادامه داد. راستی فریما نذاشتی اینو بهت بگم. حمیدرضا میخواد هر طور شده ببیندت. با تعجب گفتم چرا؟ اگه بنا به احوال پرسیه که تو میتونی وضعیت حالمو بهش برسونی. شونه‌ای بالا انداخت. نمیدونم بالا. گفت یه بهونه جور کنم بیا تو رو ببینه. گفت خیلی براش مهمه که باهات حرف بزنه. به نظر من اگه با آقا جونت بگی که میخوای تو تعطیلات به درسات برسی خبرش میکنه تا بیاد. با لجبازی گفتم نمیخوام ببینمش. دوست ندارم تو این وضعیت منو ببینه. سعیده با سماجت ادامه داد. دلت نمیخواد بدونی چی کارت داشته؟ انگار کارش خیلی مهم بود. چون خیلی اصرار کرد. راستش دلم میخواست بدونم چی کارم داره. ولی روم نمیشد اینو جلوی سعیده بگم. واسه همینم گفتم نمیخوام ببینمش. اما بعد از رفتنش پشیمون شدم. خیلی کنجکاو بودم که بفهمم باهام چی کار داره. اصلا بهش که فکر میکردم تپش قلبم ناخودآگاه بالا میرفت و نمیتونستم با این حسم مقابله کنم. برای همین فردای اون روز وقتی اول صبح آقا جون اومده بود بهم سر بزنه بهش گفتم آقا جون میخوام تو این تعطیلات یکم به درسام برسم. آقا جون بعد از مدت‌ها لبخند محوی روی لبش نشست و گفت حتما این کارو بکن دخترم. هر چی هم لازم داری بگو خودم برات فراهم میکنم. لب گزیدم و با تردید گفتم میدونید آقا جون خیلی از درس عقب افتادم. نمیدونم چطور باید جبران کنم. آقا جون کمی فکر کرد و گفت خب این که قصه نداره دخترم. همون جوونی که نجاتت داد معلم دهو میگم. گفت میتونه بهت کمک کنه. اتفاقا یه بار دیگه هم بهم گفت منتها من دیدم حالت خوب نیست. گفتم فعلا دست نگه دار. اگه تو بخوای خبرش میکنم بیاد. هرچی هم هزینه‌اش شد بهش میدم تا زیر دینش نباشیم. فقط بگو کی بهش بگم بیاد. مکسی کردم. میشه همین امروز بیاد. آخه حوصله‌ام خیلی سر رفته. آقا جون قدمی به سمتم برداشت. پیشونیمو بوسید و با غم عمیقی گفت منو حلال میکنی آقا جون؟ با بغض نگاش کردم. مگه میتونستم از این مرد دلخوری به دل داشته باشم؟ این چه حرفی آقا جون؟ حلالیت چرا؟ آقا جون با صدای لرزونی گفت
مقصر حال روز الان تو منم. اگه روز اول تو رو نمیفرستادم خونه این مردک، اگه اون شب تنهات نمیذاشتم، این اتفاقات نمیافتاد. مادرت نمیدونست، ولی من خبر داشتم اما تو رو تهدید کرده. منتها فکر کردم بلوف میزنه. واسه همینم اهمیتی بهش ندادم. اش نشست روی گونم. نگید این حرف آقا جون. شما هیچ تقصیری نداری. من خودم خواستم زن عماد بشم. اتفاقات بعدشم دست ما نبوده. همه اینا تقدیر و سرنوشت من بوده. آقا جون با محبت بغلم کرد. میرم با اون مرد جوون صحبت میکنم. بهش میگم از همین امروز یا فردا بیا درسای عقب افتاده رو باهات کار کنه. فریماه من باید با بقیه دخترای ده توفیر داشته باشه. باید درس بخونه و باسواد شه و سری تو سرا در بیاره. بین گریه لبخندی زدم. آقا جونم که خیالش بابت من راحت شد، از اتاق بیرون رفت. اون روز موقع نهار بعد از مدت‌ها رفتم سر سفره. با خودم گفتم با موندن توی اتاق و حبس کردن خودم همه رو اذیت میکنم. تا کی میتونستم خودم رو حبس کنم و قصه بخورم؟ تهش باید برمیگشتم به زندگی عادی و سعی میکردم فراموش کنم زخمایی روی بدنمو. سر نهار بود که آقا جون در حالی که گوشت تو بشقابش رو میذاشت روی برنج من، با جدیت رو به ننه گفت: از امروز یکی میاد به فریما درس بده. هادی رو بذار تو اتاقش باشه، بهش هم سفارش کن شلوغ نکنه، فریما به درسش برسه. ننه با تعجب گفت: کی قراره بیاد آقا جعفر؟ آقا جون خون سرد همون جوری که داشت غذا میخورد گفت: همون جوونی که جون فریما رو نجات داد. میدونی که معلم دهه، همه ازش تعریف میکنن، هم از درس دادنش هم از جوون مردیش. آدم خوبیه، چشپاکه. ننه با حیرت گفت: چی میگی آقا جعفر؟ یه مرد بیاد به فریما درس بده، اونم آقا معلمی که مائده اینطور روش حساس بود؟ مردم چی؟ حرف ننه با صدای داد آقا جون قطع شد. ترسیده تکونی خوردم و به آقا جونی که از خش قرمز شده بود نگاه کردم. گوره پدر حرف مردم. دل بچه‌م مهمتره یا حرف صد منیقاز مردم؟ همین مردم مگه وقتی تو پشت سر هم دختر میزاییدی کم حرف مفت میزدم پشتت؟ کی پشت تو خالی کردم و گوش دادم به حرف این مردم که حالا بار دومم باشه؟ تهشم به همین حرف مردم گوش دادم که حال روزمون الان اینجوریه. ننه لب گزید و دلخور سرشو پایین انداخت. آقا جونم که انگار پشیمون بود از دادی که سر ننه زده با ملایمت گفت: عفت، گوش بده به حرف من. فریما دختر منه، عزیز کرده منه. من هر بار میبینمش نفرین میکنم خودم رو بابت عذابی که به این بچه تحمیل کردم. تو رو خدا دست بردار از حرف مردم. ول کن این خاله خانباجیای فضول رو که منتظرن یه اتفاق بیفته تا از کاهش کوه بسازن. به جای گوش دادن به حرف این و اون پشت بچت باش. تا اینجا خطا کردیم، بعد این باید کنارش باشیم و نذاریم اشکی به صورتش بشینه. این جوون از امروز میاد به فریما درس بده. من عین چشمم بهش اعتماد پیدا کردم، ولی برای راحتی خیالمون یا هادی رو بذار تو اتاق بمونه یا صابر رو. فریما باید درسش رو بخونه و برگرده مدرسه به هر قیمتی که شده. هیچ کس هم اجازه نداره مانعش بشه. ننه با دلخوری گفت: من به خاطر خودش میگم آقا. این دختر میخواد بین این مردم زندگی کنه. جفتاتو کردی توی کفش که طلاقش رو بگیری. حالا هم میخوای معلم سرخونه این مرد براش بیاری، اونم وقتی که هنوز زن یکی دیگه است. آقا جون نگاه تندی به ننه انداخت و گفت: